من میخوام مسئله حجاب رو ذکر کنم. کارزار حجاب بی حجاب چطور داره پیش میره و بیشتر از ویدیوها برامون بگو. پولهای زیادی خرج میکنن، فعالیت زیادی میکنن، صدها رسانه رو از انواع و اقسام رسانه ها به کار میگیرن برای اینکه بتوانن روی این نقطه حساس هویت مستقل فرهنگی زن مسلمان بتونن اثرگذاری کنن و هی تبلیغ بکن، بگو 100 بار که نتیجهش بالاخره این بشه که 4 تا مثلا فرض کنید دختر فریب بخورن توی خیابون حجابشون رو بردارن. همه اون تلاش خلاصه میشه نتیجهش در این نتیجه کوچک حقیر. اونی که بنده رو حساس میکنه اینه که ناگهان شما میبینید از دهان یک گروهی از افرادی که جزو خواص محسوب میشوند مسئله حجاب اجباری مطرح میشه. این معناش اینه یه عده‌ای نادانسته همون خطی رو دنبال میکنن که دشمن نتوانسته است اون خط رو در کشور به نتیجه برسونه با اونم خرج. توشون روزنامه نگار هست، توشون روشنفکر نما هست، توشون آخوند هست، معمم هست که بله امام که فرمودن باید زنها با حجاب باشن همه زنها رو نگفتن، حرف بی خود. ما بودیم اون وقت، ما خبر داریم. امام در مقابل یک منکر واضحی که به وسیله پهلوی و دنباله‌های پهلوی تو کشور به وجود آمده بود مثل کوه ایستاد و باید حجاب وجود داشته باشه. در مقابل همه منکرات امام همینجور محکم ایستاد. همون وقت بحث تجارت مشروبات الکلی بود. ما توی شورای انقلاب بودیم، جلسات مشترکی با دولت داشتیم. کسانی بودن در همون وقت معتقد بودن که تجارت مشروبات الکلی برای کشور فایده داره، ما از این فایده چطور صرف نظر بکنیم. مایل بودن که این تجارت ادامه پیدا کنه. امام قرص و محکم ایستاد در مقابل حرام الهی. امام بزرگوار می ایستاد و ایستاد. این حرام الهی بود. حالا آقا از اون طرف در آمده که آقا این گناه که از غیبت بزرگتر نیست. چرا شما در مقابل غیبت کسی رو تعقیب نمی کنید؟ در مقابل این که مثلا روسری رو برداره یا بی حجاب باشه تعقیب میکنید. ببینید چه عدم تشخیص. اونی که انسان رنج میبره این است که تشخیص نیست. ما که نگفتیم اگر کسی توی خانه خودش در مقابل نامحرم روسریشو برداشت ما او رو تعقیب میکنیم. ما او رو تعقیب نمیکنیم، تو خونه خودش کار شخصی میکنه. اون کاری که در ملأ انجام میگیرد، در خیابان انجام میگیرد، یک کار عمومی است، یک کار اجتماعی است، یک تعلیم عمومی است. این برای حکومتی که به نام اسلام بر سر کار آمده است تکلیف ایجاد میکنه. حرام کوچک و بزرگ نداره. اونچه که حرام شرعی است نبایستی به صورت آشکار در کشور انجام بگیره. حالا یه نفری غلطی برای خودش میکنه کنار، اون بین خودش و خداست. اما اونی که در مقابل چشم مردم است، در محیط جامعه است، حکومت اسلامی مثل حکومت امیرالمومنین، مثل حکومت پیغمبر وظیفه داره در مقابل او بیسته. این منطقی که میگه آقا شما اجازه بدید مردم خودشون انتخاب بکنن، خب در مورد شراب فروشی هم هست. شراب هم آزاد کنیم، توی هر کسی خودش دلش میخواد بخوره، هر کس نمیخواد نخوره. این حرف شد. در مورد همه گناهان بزرگ اجتماعی این حرف وجود داره. این حرف شد. شارع مقدس بر حکومت اسلامی تکلیف کرده است که مانع از رواج حرام الهی در جامعه بشه. حکومت اسلامی موظف است در مقابل حرام بیسته، در مقابل گناه بیسته. اینی که ما بیاییم قوانین رو همطور هی دور بزنیم برای اینکه یک جوری میل غلط انحرافی فرهنگ غربی رو در کشورمون ایجاد کنیم، این خطای بزرگی است. یه عده این خطا رو میکنن. ما نباید کار رو جوری پیش ببریم که مقصود اونها عملی بشود. باید جوری حرکت بکنیم که مقاصد اسلامی تأمین بشه. این وظیفه ماست. وظیفه مسئولین ما اینه. ما فرهنگمون فرهنگ الهی است. این فرهنگ استقلال ما رو تضمین میکنه، تأمین میکنه. آزادی ما رو هم تأمین میکنه. اون کسانی که به نام آزادی ولنگاری رو در جامعه ترویج میکنن اینها آزاد نیستن. اینها اسیر دست بسته فرهنگ غربی هستند. فرهنگ غربی است که داره اینا رو هدایت میکنه. این چه آزادیه؟ آزادی این است که شما نیت خودتون، ایمان خودتون، فکر خودتون، قرآن خودتون، الگوی اسلامی خودتون رو داشته باشید و اون رو دنبال بکنید. این آزادی است.
این عظمت هست، این حریت هست. ما امروز با یک چنین دشمنی های خباثت آمیزی مواجهیم، بایستی مراقب باشیم.